ارزش نداره؟ این که دل توه. آره، و فقط هم برای تو میتونه. بخرمش؟ یه ذره گرونه. اگه خوشت اومده خب بخرش. من که خوشم اومده، اما اگه جیب تو اجازه میده پس من مشکلی ندارم بخرم. جیب من؟ آره دیگه، جیب تو. یه حساب بانکی جدید باز کردی. زنها علاقه دارن برای شوهرشون چیزی بخرن، اما اگه تو نمیخوای بخری پس خب میتونیم ازش بگذریم. نه چرا گذاشتش؟ من برات میخرم. چی؟